خب خیلی ها میدونن اکثرا دیگه به اون چیزی که لازمه شناختشون هست اسم و مشخصات منم و حال معرف حضور خیلی ها هست، ولی حسین فرکی هستم از یک خانواده متوسط در جنوب شهر، محله امامزاده حسن. آقای لطفی اولین مربی من بود که هنوزم هستن، خدا حفظشون کنه. هنوزم با این شرایط که الان فکر میکنم 91 سالش باشه داره کار آکادمی فوتبال رو دنبال میکنه، جوانا رو به حال هدایت میکنه و خدا حفظش بکنه. من ایشون رو در واقع پدر دوم خودم میدونم، برای اینکه خب برای من خیلی زحمت کشید. ایشون اصلا منو پیدا کرد، منو کشف کرد از کنار زمین خاکی و دعوت به باشگاه کرد، باشگاه شهربانی که زیر مجموعه همین باشگاه پاس بود در گذشته، که انتخاب شدم برای تیم ملی که مربی ما آقای مهاجرانی بود. تیم ملی جوانان که بازی‌های آسیایی رو رفتیم، مشترکاً با تیم کره شمالی قهرمان شدیم که باز من اونجا آقای گل مسابقات شدم در بازی‌های آسیایی تایلند. از اونجا بود که دیگه من وقتی برگشتم به کشور، مسئولین پاس مورد توجه به حال باشگاه پاس و آقای حبیبی که به عنوان سرمربی پاس بود قرار گرفتم و اومدم توی همین مجموعه. توی همین مجموعه در سال 54 من اینجا با تیم پاس تمرین میکردم، که البته این جا به این شکل نبود، این زمین فقط بود، یه سکوهای سیمانی دور تا دور این زمین بود که الان هم میبینید پاس زیرش نوشته شده، فقط یه سکوی به همون اندازه بود و این ساختمون که اصلا به این شکل نبود، هیچ فعال نبود، توش اسکلت بود. اون جلو هم که میبینید دم در ورودی که ما اومدیم یه شیلنگ آب، اونجا ما با اون شیلنگ یه تیم دوش میگرفت. وقتی تمرین تموم شد اونجا میرفتیم، ساکامون هم توی ماشین بود، همه هم بزرگای فوتبال که الان یه نمونه شقای کازنون رو شما دیدید. اونجا ما دوش میگرفتیم، این بود باشگاه پاس و تیم پاس و اون حال و هوایی که داشت. دقیقا امروز جلوی نظرم هست، چون به حال من اینجا که میام اصلا اینجا رو خونه رو منزل رو اینجا انتخاب کردم که توی این منطقه که بتونم تو این فضا بیام برم و با گذشتم در واقع زندگی بکنم، هیچ وقت گذشته رو فراموش نکنم. و امروز هم به حال این توفیق نصیبمون شد که به حال این مصاحبه تو این جایی داره برگزار میشه که برای من خیلی خاطر انگیزه. البته تا یه جایی خاطرات خیلی خوبی داشت، ولی امروز متاسفانه میبینیم که اون پاس دیگه به صورت فیزیکی وجود نداره و اما آثار و حال اون این مجموعه که به حال اون موقع ما تو شروع کردیم فوتبال بازی کردن و به همراه تیم پاس، هنوز به این شکل زیبا و قشنگ در اومده که داره یه جورایی ازش استفاده میشه. فوتبال رو دیگه اصلا به طور کلی لیگ وقتی تعطیل شد سال 56 اوایل انقلاب یا 57 انقلاب، فوتبال تهران رو به حال رئیس فدراسیون آقای نوآموز بودن، آقای مصطفوی دبیر ایشون بودن، اومدن تصمیم ما بهش میگفتیم اون موقع تصمیم انقلابی گرفتن دیگه. بعد از اون رفت توی تصمیم فدراسیون فوتبال که تمام تیمای تهرانی رو 3 و 2 و 1 و لیگ و همه رو کردن توی کاسه، قوره کشیدن 13 تا گروه، مثلا 130 تا تیم کردن، 13 تا گروه 10 تایی تیم درست کردن و گروه ها بازی کردن و از تو گروه ها اومدن تو مرحله بعد و گفتن که مثلا 16 تا تیم اینا برن لیگ، اینا مثلا 8 تاش بره لیگ برتر. و از همون جاها فوتبال دیگه آسیب رو داشت میخورد دیگه. این تصمیم که اصلا تو همون مقطع بود که تیم پاس متاسفانه بر حسب تصادف نتونست بیاد از گروهش بالا
و اتفاقاتی که به هر حال تو اون مسابقات میافتاد خیلی میافتاد دقیقاً چیزی شبیه حذفی جام، حذفی جام شگفتیایی که شما میبینید یه بار یه اتفاقی میفته ولی واقعاً اینجوری نیست. و این شد که پاس اون سال افتاد پایین. البته از افتادن پایینش هم خیلی خوشحال بودم چون بالاخره پاس رقیب خیلی جدی بود تو فوتبال برای سرخابیا، چون دو دورم قهرمان شده بود. حالا اینا ورزشی‌هاشن، سیاسی‌هاشون هم خیلی ناراحت نبودن اینکه پاس افتاده، چون به حال مجموعه پاس افرادی توش بودن که از نظامی بودن و حالا درجه دار بودن و متاسفانه اون آسیبا رو پاس دید توی فوتبال. بعد از اونم دیگه ادامه دار شد و حالا پاس اومد دوباره، بعدا با آقای مناجیتو اومدن دوباره بالا، از اون دسته اومدن بالا و دیگه مثل به قول آقای صفایی فرانی نامادری بود دیگه، افتاده بود دست هر کسی که میخواست پاس این ورور بکنه تا دوباره آخرین حرکت انقلابی مال آقای احمدی نژاد بود که اونم حرکت انقلابی کرد به خیال خودش که امروز حرفای خودش رو داره پس میگیره. در مورد جام ملت‌های 2004 یکی از دوره‌های درخشانی بود که میتونست آخرش هم با نتایج خیلی بهتری تموم شه بعد از نیمه نهایی. اما یه اتفاق بدی افتاد اونجا بین آقای بداوی و آقای رحمان رضایی. اون روز یادم هستش که خیلی هوا گرم بود، خیلی شرجی بود و یه اتفاقی تو زمین افتاد بین این دوتا بازیکن که بعدش ما خودمون به حال متاسف شدیم و اتفاق خوبی هم نبود. شاید در طول تمام این مدت که ما چه از فدراسیون آقای صفایی بودیم چه فدراسیون آقای دکتر دات‌کام، تیم ملی حاشیه و هیچ نکته‌ای که به هر حال مورد بحث باشه، خدای نکرده بدآموزی باشه، اتفاق بدی باشه نداشتیم، واقعا نداشتیم. اگر بخوام به هر حال یه مورد داشته باشیم اونم هم این اتفاق بود. چرا آقای بداوی مصاحبه کرده بود گفت آقای رضایی به همه زور میده؟ حالا نه، نظر شخصیش بوده دیگه. حالا به هر حال آقای رضایی هم بازیکن ملی بود، برای ما همه‌شون تو جایگاه بازیکن ملی قابل احترام بودن، ولی خب به نظر من اصلا مشکل این نبود. اصلا مشکل این بود که اون روز اون شرایط جوی و اون گرما و اینا به نظر من تاثیرش به خاطر این اتفاق بیشتر بود. شما اگر حساب بکنید ما اون بازی چین رو که بهش کشید به ضربات پنالتی، یعنی اگر با 10 نفره نمی شدیم خود چین می دونستش که به حال حریف ما نخواهد شد. اون روز من اتفاقا توصیه‌های خیلی زیادی رو به ستار زاره داشتم که حواسش باشه، چون بازیکن جوانی بود، باز عملکرد خوبی هم داشت، ازش استفاده کردیم توی اون بازی. با همه این وجود من چون احساس کردم جوونه، یه وقت اینجا شرایط جذب ورزشگاه و اینا یه جوری باشه که بازیکنای جوون رو من حالا خیلی بیشتر همیشه هواشون رو داشتم، توصیه میکردم، صحبت میکردم، ولی بازم اون اتفاق افتاد. یعنی آماتور عمل کرد، خیلی آماتور، علی رغم همه توصیه‌ای که بهش کردم نتونست خودش رو کنترل بکنه و البته داورم خیلی سختگیرانه این کارو انجام داد، اخراج کرد. حالا بعد از اخراجم شاید به حال عمل کرده ما خیلی مصممتر و قویتر و با انگیزه تر هم شدیم. من فکر میکنم ما اونجا به حال اسیر ناداوری شدیم توی اون بازی و یه مداری به حال اشتباهی که تو زدن ضربات پنالتی به حال یحیی دیگه چیکار کرد، داره چیپ زد دیگه، که از اون به بعد من بعد از اون که دارم سالا مربیگری میکنم به همه بازیکنام گفتم که هیچ کسی تو هیچ بازی حق نداره که پنالتی چیپ بزنه. پنالتی چیپ زد از همون ور میکشمش بیرون. آره. یه بحثی بود که نمیدونم بازیکنای فولاد زیاد بودن تیم ملی. حالا اون موقع میگن آقای برانکو به خاطر هموطناش مثلا یه حالت رفیق بازی داره. من نمیدونم چه اصطلاحی واقعا براش به کار ببرم. تعداد بازیکن ها زیاد بودن دیگه. یعنی بازیکنی که از فولاد اومده بودن و مربیاشون آقای فرانچیش بود، آقای بگوویچ بود فکر کنم. بالاخره
درست میگم دو تا مربی کروات داشتن، میگفتن که یه ذره تعداد بازیکنای فولاد زیاد بود، دعوت شدنشون کاملا فنی بود اون موقع، یا میشد بگیم که یه مقدار عرق هموطنی هم وجود داره توی این ماجرا که مثلا یه بازیکنای از اون تیم دعوت بشه. ببینید شما کاملی مفرد بود، مبعلی بود، بداوی بود، علوی بود، کعبی بود، ابراهیم میرزاپور بود، دیگه کسی بود؟ 5-6 تا بود. 5-6 تا. آقای برانکو 2002 بوسان شرط سنی داشتیم، اینا هم جز بازیکنهایی بودن که جوانتر بودن، تو لیگ بودن، تیمشون قهرمان شده بود. خب به هر حال آقای برانکو مشورت میگیره، صحبت میکنه با مربی، با خیلی هم مربی ها، من هم میرفتم بازی میدیدم، نگاه میکردیم، هم مربی ها میپرسیدیم. آقای نوستاتی اومد توی تیم ملی، نمیدونم زاره اومده بود از اونجا، خب خیلی اومده بودن توی تیم ملی. اونها چون تعداد تیم جووناشون به حال زیادتر بود، دعوت شدن و خوشبختانه همه‌شون هم از این امتحان سربلند اومدن بیرون، بعدها بازیکن تیم ملی بزرگسالای ما هم بودن. ولی من به شما این اطمینان رو میدم، ارتباط بین آقای برانکو و آقای فرانچیس یا بگوویچ طبیعیه، مثل اینمونه که من تو خارج از کشور مربیگری بکنم تو امارات، آقای پوردری اونجا باشه، آقای نمیدونم مربی ایرانی اونجا باشه، ما با هم دیگه ارتباط نداشتیم. خب طبیعی است که از هم دیگه اطلاعات میگیریم، ولی نباید این رو بذاریم به حساب اینکه چون اینا به حال هم از یک کشور هستن این اتفاق داریم، چون این ارزش کار بازیکن ها رو میاره پایین، که من میگم خوشبختانه بازیکن ها ارزششون نشون داده شد که همشون جز بازیکن های خوب فوتبال ما شدن تا سالهای بعد، تا فوتبالشون تموم شد امروز دیگه. من میخوام بگم که اصلا به این مسائل توجهی نکنیم، به حال این ذهنیت ها ممکنه وجود داشته باشه. ما خیلی تیم پرستاره‌ای داشتیم، قطعا خودتونم بارها شنیدین، آقای دایی حتی اومدن گفتن بازیکنات شش من نگاه میکردن پاس نمیدادن، و چقدر هم حجمه ایجاد شد به آقای دایی، واقعا حجمه ای که اون موقع به آقای دایی وارد میشد. بعد از جام جهانی بدون تعارف کاریکاتور براشون میساختن، کاریکاتوری که خوشندن خوب نبود، و میگفتن تیم ملی دو دسته شده، دو دسته، حالا من نمیخوام اسم بیارم، شنیدین دیگه خود. علت این اختلاف ها رو اولا تایید میکنید تو تیم؟ آقای علی آبادی بود. آقای علی آبادی ما آه 100 در 1000. ها؟ چرا بیدیم چرا اینجوری شد؟ آقای علی آبادی بود، اون اختلاف ها هم علنی نبود، ولی ما میدونستیم که وجود داره. اما اون چیزی که تو زمین اتفاق می افتاد، دو دستگیه تو زمین نبود، هر چیزی بود بیرون از زمین بود. خب توی زمین همه بچه ها با همه وجودشون کار میکردن، ولی بیرون از زمین اون فضایی که به حال اینجا درست شده بود قبل از رفتن یه عاملی شده بود برای اینکه یه عده از بازیکن ها خراشون رو جدا کرده بودن و اشتباه هم کرده بودن، و حال تاریخ بعدها نشون داده شد که علامت ها و نشونی ها و حرف ها و حال چیزایی که بود اشتباهشون رو بر خودشون متوجه شده بود. پرسپولیس ما دیدیم که با هر بازیکنی که خواست یه مثلا یه لحظه خود نظر خودش رو انجام بده برخورد کرد نه، اونا ببین نشونه رو خود سازمان ورزش هدف رو دکتر داتکان قرار داده بود، دکتر داتکانی که از جنس فوتبال بود، همه چیز رو داشت خوب اداره میکرد، عرض بکنم تیم رفته بود جام جهانی، و حال این گروهی که اومده بود سازمان ورزش، آقای دکتر داتکان رو یه نفر ایشه شخصی میدونست که از خودشون بیشتر میفهمه، از آقای علی آبادی بیشتر میفهمید، آقای دادکان و آقای طالقانی، این دوتا رو گذاشت کنار، کسی رو کنار نذاشت دیگه دو زمان خودش، بسکت و اون پینگ پونگ و اینا رو کاری نداشت، کشتی فوتبال، اینو من همه جا گفتم. ایشون با حرکتایی که انجام داد و عوامل دور و برش باعث شد که تیم ملی با حاشیه بره به جام جهانی، با آرامش نرفت اصلا، با تنش رفت.
بعد از بازی ها من مسابقه کردم، گفتم با شرایطی که ما رفتیم به جام جهانی، اتفاقاتی که برای من شاهدش بودم از نزدیک، ما خیلی نتیجه خوبی گرفتیم. ما به خودمون در واقع باختیم به جام جهانی، به پرتغال و آنگولا و چیز نباختیم، ما مکزیک نباختیم، ما به خودمون باختیم. لعنتی که به پول زده شد علی خب از چیز بود، علی از عصبانیت خودش بود. علی ببین، علی آسیبی دیده بود قبلش که نمیتونست اون کیفیت واقعی خودش نشون بده. علی رو به حال من سالها باش کار کردم، از تایلندی که علی اومد تیم ملی، گفتم اولین دوره انتخابش بود اومد، بعد از اون رفت ویتنام که یک سال محروم شد، علی بود، ما باهاش تیم ملی بودیم، بعد رفت آلمان، اون آسیبه رو دید، اومد اینجا هی فیزیوتراپی میکرد خودشو برسونه، ما هم نمیتونستیم ازش چشم پوشی بکنیم، تا یه جایی هم رسوند خودشو که بتونه به حال کمک بکنه، ولی این موضوع روش خیلی تأثیر گذاشته بود. و حالا شاید ببخشید تو حاشیه هم همونطور که بهتون گفتم، چهار تا همبازی و دوستم یه شیطنتایی کرده باشن که حتما کردن، و علت این میشه که اون اتفاق میفته.